In the name of Allah, the most merciful and compassionate. به نام خداوند نهایت مهربان و بارحم. Hello guys, everybody's welcome to today's lecture. سلام دوستا، همگی را خوش آمدید میگم به درس امروزی ما. امروز میخواییم بعضی از جملات کاربردی زبان انگلیسی را با همدیگر در درس امروزی بخوانیم. و جمله اول ما است What is the matter? What is the matter? What is the matter? یعنی چی موضوع است؟ چه گپ شده؟ گپ چی است؟ هرگاه بخوایم از شخصی بپرسیم میگیم What is the matter? و جوابش هم میشه Nothing, there's no matter. Nothing, there's no matter. هیچ گپی هم نشده. باید میگی هیچ گپی هم نیست. خب دوستا، برای پرسش نمودن سوال ما از کلمات پرسشی استفاده میکردیم که تا هنوز ما کلمه پرسشی what که به معنای چه یا چی میباشه را خواندیم. حالا از این بعد میخواییم جملات خود با کلمه پرسشی ویر آغاز کنیم که کلمه پرسشی ویر به معنای کجا میباشه یا هرگاه ما بخوایم درباره موقع یا مکان پرسان کنیم از کلمه ویر استفاده میکنیم و کلمه ویر میتونه که در جملات مفرد و جملات جمع به کار بره. به فرض مثال ببینین در جمله جمع به کار میبریمش Where are you from? Where are you from? یعنی شما از کجا هستید. در این حال میتونیم کلمه پرسشی ویر ما به جملات مفردم به کار ببریم. به فرض مثال میگیم Where is he from? Where is he from? او مرد از کجا است. Where are they from? Where are they from? آنها از کجا هستند. یعنی دقیقاً میشه که ما کلمه پرسشی ویره به جملات مفرد و جملات جمع به کار ببریم. خب اگر از شخصی بخوایم بپرسیم که از کجا است برش میگیم Where are you from? Where are you from? شما از کجا هستید. شما از کجا هستید و جوابش هم میشه I am from Afghanistan. I am from Afghanistan. من از افغانستان هستم. و به شخص بیرونی باید نام کشور خود بگیم تا اینکه او راحت بتونه ما را شناسایی کنه. اگر ما نام یکی از ولایت‌های کشور خود بگیریم با صورت به او واضح نمی باشه و باید ما نام کشور خود به شخص بیرونی بگیریم. خب جمله بعدی ما میشه Where were you born? Where were you born? شما در کجا تولد شده بودید؟ شما در کجا تولد شده بودید؟ خود کلمه born حالت سیم فعل birth می باشه. born is the third form of birth که جمله پاسیف میشه. Where were you born? شما در کجا تولد شده بودید؟ I was born in Kabul. I was born in Kabul. من در کابل تولد شده بودم. خب جمله آخر ما Where do you live now? شما فعلا در کجا زندگی میکنید؟ Where do you live now? شما حالا در کجا زندگی میکنید؟ و جوابش هم میشه I live in 7th district. من در ناحیه هفتم زندگی میکنم. I live in 7th district. من در ناحیه هفتم زندگی میکنم. 7 به معنای هفت. 7th هفتم. district هم ناحیه و این میشه ما برش بگیم ولسوالی. و درس امروزی ما به اینجا پایان میرسه و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.